به نظر شما اگه بچه‌تون به درس و مشقش علاقه‌ای نداره، از روی اجبار میشینی، مشکل اصلیش کجاست؟ علاقه به تحصیل نداره یا کلاً با یادگیریه که مشکل داره؟ و اینجا قراره که دقیقاً با همدیگه این موضوع رو بررسی کنیم و من به شما 5 تا نشونه اصلی بی‌علاقگی توی بچه‌ها رو معرفی میکنم. بعدش هم بهتون یه تست میدم که با زدن اون تست متوجه میشید که مشکل اصلی بچه شما کجاست و راه حل اونها هم چیه. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوان. اگر هنوز به جمع دوستان ما اضافه نشدین ازتون دعوت میکنم دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو در حالت آل قرار بدید و به جمع دوستان ما بپیوندید. بررسی ها نشون میده که مشکل اکثر بچه‌های امروز کاهش میل به تحصیله. اما چون خود تحصیل پیش نیاز یادگیریه، وقتی که بچه‌ها دیگه علاقه‌ای به تحصیل نداشته باشن، خب به همون میزان هم کیفیت یادگیری توی اونها میاد پایین دیگه. تا زمانی که کسی علاقه‌ای به چیزی نداشته باشه که نمیتونه اون رو به خاطر بسپاره، نمیتونه یاد بگیره، نمیتونه حفظ بکنه، حتی علاقه‌ای نداره که برای یاد گرفتن اون تلاشی بکنه. پس مشکل اصلی کاهش میل به تحصیله که متاسفانه این کاهش میل به تحصیل تو بچه‌های پایه ابتدایی هم خیلی بیشتر حتی دیده میشه. یعنی اومدن چند وقت قبل یک تحقیقی توی کشور ژاپن انجام دادن. ژاپن که تازه مهد علم و واقعا فناوری و تکنولوژی، خودتون هم میدونید همه چیز مردمشون هم سر حساب کتاب مشخصی و پایه‌های آموزشی خیلی قوی هم دارن. با این حال اومدن یک تحقیق بین بچه‌های ابتدایی پایه اول تا سوم انجام دادن و دیدن که بچه‌هایی که در پایه اول تا سوم خانواده‌هایی داشتن که سر درس خوندن خیلی سختگیر بودن و خیلی روی اونها فشار می آوردن که همه چیز از اولی که رفتن مدرسه عالی باشه، از پایه سوم به بعد کلاً میل به تحصیل توی این بچه‌ها به شدت پایین اومده، افت تحصیلی پیدا کردن، نسبت به بقیه یادگیریشون خیلی ضعیف‌تر بوده. و این نشون میده که باید علاقه به تحصیل از همون دوران ابتدایی شروع بشه، از پایه‌های پایین‌تر، نه زمانی که دیگه پایه درسی میره بالاتر، درس‌ها سخت‌تر میشه دیگه. اون وقتی برای اینکه علاقه به تحصیل رو در بچه ایجاد کنیم نداره. حالا پس باید چی کار کنیم؟ ما چه راه حلی میتونیم به عنوان خانواده انجام بدیم تا میل به تحصیل توی بچه‌های ما افزایش پیدا کنه؟ اول اینکه باید شما یه تشویق مناسبی برای درس خوندن برای بچه‌تون در نظر بگیرید. تشویق کردن به معنای باج دادن نیست، به معنای ایجاد لذت درس خوندن برای بچه‌های کوچیک واقعا به تشویق برای درس خوندن نیاز دارن. پس تشویقی رو که به نظر خودتون مناسبه و چیزی که مورد علاقه بچه‌تونه در سن‌های پایین، به خصوص در سال‌های اول دوم ابتدایی، براش موقع درس خوندن در نظر بگیرید تا انگیزه اون به درس خوندن و انگیزه اون به تحصیل بره بالا. وقتی انگیزه به درس خوندن بره بالا، خب دیگه میل به یادگیری و تمرکز زیاد هم برای فرا گرفتن چیزها در اون به شدت بالا میره. گام دوم اینه که فشار، ارزیابی و مقایسه زیاد روی بچه‌ها انجام ندید. خانواده‌هایی که پدر مادر کمالگرا هستن، فشار خیلی زیادی به بچه پایه‌های کوچیک وارد میکنن که از همون اول قشنگ تمیز بنویس، دفترتو زیاد پاک نکن، مدادتو پررنگ روی دفتر بنویس، یا مدام دارن اون رو با بقیه همکلاسیاش مقایسه میکنن. مثلا بچه خانم فلانی تو این درس مامان شد 20 و شدی 19 و 75، یا چرا اون فارسیشو بهتر از فارسی تو داره انجام میده، چرا اون حروف و الفبا رو زودتر از تو یاد گرفت. پس فشار، ارزیابی و مقایسه رو بذارید کنار. کمالگرایی باعث دلزد شدن بچه‌ها از میلشون به تحصیل و کلا یادگیری میشه. سوم اینکه باید رابطه عاطفی موثری بین هم خانواده و بچه و هم معلم و بچه وجود داشته باشه. یعنی اگر که بچه در یک چیزی ضعیفه، در پایه‌های درسیش داره ضعیف‌تر عمل میکنه، قرار نیستش که این رابطه عاطفیش رو با پدر و مادرش یا حتی معلمش تحت تاثیر قرار بده. حالا ما در مورد معلم ها که نمیتونیم کاری بکنیم، ما که سر کلاس نیستیم، اما به عنوان والدین باید این رو بدونیم که مثلا اگه ما 2 تا بچه داریم، یکم درس خونتر، اون یکی درس خونتر نیستش، چون من این رو دیدم واقعا، من به عینی مثال ها رو دیدم که براتون میگم. من خانواده‌ای رو دیده بودم که پسرشون مثلا توی درس ریاضی ضعیف بود یا توی اکثر درس‌های ضعیف‌تر بود، ولی دخترشون درس خونتر بود، بچه باهوش‌تری بود.
واقعا نگاه پدر مادر به اون بچه دختر خیلی مثبت‌تر و مهربانه‌تر بود همیشه نسبت به پسرشون، تا جایی که واقعا این کاملا قابل لمس بود. اینا فکر می‌کردن که مثلا اگر توجهشون رو کمتر بکنن و بهش بگن که مثلا دست دلخوریم یا ناراحتیم که درساتو نخوندی، این برای پسرشون اثرگذارتره، ولی واقعا نتیجه عکس میده در این زمینه. پس وقتی میگم یک رابطه عاطفی و مؤثر، چه بچه درس بخونه چه کمتر درس بخونه، بین پدر و مادر بچه باید وجود داشته باشه، این نکته خیلی مهمه. خواهش میکنم محبتتون رو و آغوش گرمتون رو به عنوان پدر و مادر قاطی نکنید با مسئله درس خوندن بچه‌ها. اینا دو تا موضوع کاملا جدا هستن که نه تنها کمکی نمیکنه بلکه باعث دلسرد شدنش هم نسبت به تحصیل هم تازه در بچه‌ها بیشتر میشه. حالا بریم سراغ این که چه علائمی رو اگر بچه ما از خودش نشون میده هستش که ما باید برامون یه زنگ خطر باشه و متوجه بشیم که داره علاقه اون به تحصیل کاهش پیدا میکنه. اولین نشونه بچه‌ای که علاقه کمی به تحصیل دارن، یعنی داره میل به تحصیل در اونها میاد پایین، این هستش که صبح بچه برای مدرسه رفتن کلا همیشه ابراز ناراحتی میکنه، همیشه از مدرسه رفتن تفره میره. من امروز حالم خوب نیست، صبح بلند میشه سرم درد میکنه، دلم درد میکنه، دوست ندارم برم مدرسه، با گریه. پس رفتن به مدرسه برای اون علاقه‌ای نداره، از رفتن به مدرسه امتناع میکنه. دومی که مدام از معلمش گله و شکایت میکنه، همش ایراد میگیره که مثلا معلمم بدرفتاری کرد به منو تنبیه کرد، یا مثلا یه چیزی به من گفت، یا مثلا دوست همکلاسی مامان با من دعوا میکنه، یه حرفی به من میزنه. همه اینها هم نشون دهنده یه کاهش میل به تحصیل توی بچه‌ها. البته اینجا من یه نکته رو توی پرانتز برای با مامانا بگم. قرار نیستش که همیشه اگر بچه شما میاد و از معلم گله و شکایت میکنه بگیم این کاهش میل به تحصیل داره و هیچ خبری نیست. پدر مادر آگاهی باشید. اگر بچه یه بار، دو بار، سه بار اومد و از معلمش گفت که منو اذیت میکنه، من راحت نیستم، یا داره رفتار نامناسبی نشون میده، این قضیه رو پشت گوش نندازید. با بقیه والدین بچهای کلاس هم ارتباط بگیرید، ببینید آیا واقعا مشکل در معلمه است یا مشکل در بچه شماست. پس این خیلی نکته مهمیه که الان اینجا براتون توضیح دادم. سومی که بچه‌ها سر تکلیف و درس انجام دادنشون هم خیلی اذیت بکنن. مثلا تکلیف یه صفحه کوچولو رو 5 ساعت طولش بدن، یا مثلا همش باید با خواهش و التماس ازشون بخوایم که تکالیفشون رو انجام بدن، مدام از گیر انجام دادن درسشون در برن. همه اینا نشون دهنده، گفتم، جزو نشونه‌های سومی میشه که بچه کاهش میل به تحصیل داره. چهارمین مورد این هستش که بچه شما میاد همیشه موقع درس خوندن با ناامیدی صحبت میکنه. من نمیتونم، این درس سخته، من اصلا یادش نمیگیرم، هرچی هم بخونم فایده نداره مامان، من که اصلا تو ذهنم نمیره. پس این هم یه نشونه‌ای که میتونه به عنوان زنگ خطر تلقی بشه. و از همه مهمتر که توی اکثر بچه‌هام رواج داره این هستش که بچه‌ها کلا علاقه به صحبت کردن راجع به تایمی که توی مدرسه گذروندن با پدر و مادر ندارن. یعنی بچه شما میاد خونه، این پرسید مدرسه چجوری بود مامان، امروز چی کار کردین، دوستات چی گفتن، معلمت چی گفتی، چی شنید. بچه هیچ علاقه‌ای نداره و مدام امتناع میکنه از این که بخواد راجع به زمانی که توی مدرسه سپری کرده صحبت بکنه. حالا اگر میخواید ببینید که آیا واقعا بچه شما مشکل داره و داره میل به تحصیل یا میل به یادگیری در اون کاهش پیدا میکنه، من همین توی این ویدیو داخل دیسکریپشن یه لینک براتون قرار میدم، وارد اون لینک بشید و به سوالاتی که ازتون پرسیده میشه که سوالات خیلی ساده هم هستش پاسخ بدید، صادقانه برای خودتون پاسخ بدید. در نهایت میزان این که درصد میل به تحصیل در بچه شما چقدره یا میل به یادگیری در اون چقدره برای شما مشخص میشه و پاسخ متناسب با اون هم با توجه به نتیجه‌ای که براتون به دست اومده براتون نمایان میشه که میتونید از اون استفاده کنید و به بچه‌تون تو هر سنی که هست و هر پایه تحصیلی که قرار داره کمک کنید. بسیار خب دوستان خوبم، امیدوارم که از این ویدیو هم تونسته باشید نهایت استفاده رو ببرید. در ویدیوهای بعدی میبینمتون.